بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان، خدا قوت. تو این جلسه میخوایم بحث شاخص‌های پراکندگی رو با هم شروع بکنیم. ما جلسه پیش شاخص‌های مرکزی رو با هم خوندیم که شامل مود، میانه و نما میشه. توی این قسمت میخوایم شاخص‌های پراکندگی رو به دست بیاریم. ببینید شاخص‌های مرکزی از اسمشون مشخصه. در واقع شاخص‌های مرکزی ما میخوایم مرکز یه توزیع رو به دست بیاریم. مرکز یه توزیع رو بزنیم. خب ما بخوایم مرکز یک توزیع رو به دست بیاریم میریم از شاخص‌های مرکزی استفاده میکنیم. الان میخوایم شاخص‌های پراکندگی، یعنی یه سری شاخص‌ها هستن که خب دیگه مثل قبلی مرکز توزیع رو حساب نمی‌کنه. میخواد پراکندگی توزیع رو، پراکندگی داده‌های اون توزیع رو بررسی بکنه. این پراکندگی یعنی داده‌هایی که توی این توزیع هستن چقدر به هم شبیهن، چقدر از هم متفاوتن. خب این شاخص‌های پراکندگی رو بررسی میکنه. فاصله بین داده ها رو بررسی میکنه. میگن شاخص‌های پراکندگی شباهت و تفاوت داده ها رو بررسی میکنه. خب تو شاخص‌های پراکندگی ما دامنه تغییرات رو داریم که با آر نشون میدیم. ما انحراف چارکی رو داریم با کیو نشون میدیم. ما انحراف متوسط رو داریم با آده نشون میدیم. ما واریانس رو داریم با اس به توان 2 نشون میدیم. و ما انحراف معیار رو داریم که انحراف معیار در واقع جذر واریانس هست که با اس نشون میدیم. پس اگه بخوایم یه تعریفی برای این کلمه پراکندگی بگیم، در واقع همون معادل شباهت و عدم شباهته. ببینید مثلا ما میگیم پراکندگی این داده ها زیاده، یعنی داده ها از همدیگه فاصله دارن، به هم شبیه نیستن، از هم متفاوتن. بچه این اصطلاحایی که دارن برای پراکندگی میگم رو یاد بگیرید. اینا رو استفاده میکنن تو سوال ها، تو کنکورها. پس پراکندگی یعنی انحراف، یعنی همون فاصله. مثلا میگیم پراکندگی زیاده یعنی واریانس زیاده، یعنی انحراف زیاده. مثلا میگن انحراف درآمد توی شهر زیاده. خب انحراف درآمد توی شهر زیاده. ببین یعنی انحراف درآمد یعنی پراکندگی درآمد توی شهر زیاده. یعنی یه شخصی هست 1 میلیارد درآمد داره، یه شخصی هست 1 میلیون درآمد داره. یعنی توی شهر ما فاصله طبقاتی داریم. فاصله طبقاتی زیاده، فاصله بین درآمدها زیاده. و چون دیگه گفتیم پراکندگی یعنی انحراف فاصله، ما انحراف رو با کدوم عمل ریاضی نشون میدیم؟ با عمل تفریق. حالا بچه‌ها ما میخونیم متوجه میشین که تو فرمول همه این شاخص ها ما عمل تفریق رو داریم. چرا؟ چون دیگه ما پراکندگی رو، فاصله رو با عمل تفریق مشخص میکنیم، از منها استفاده میکنیم. شاخص‌های پراکندگی بچه‌ها همشون مقیاسشون فاصله ایه. چون دیگه ببینید دنبال فاصله دیگه، دنبال فاصله هست. پس مقیاسشون فاصله ایه. تو فرمول همشون ما تفریق و منها رو داریم. خب بریم سراغ اولین شاخص پراکندگی. اولی ضریب تغییر، دامنه تغییرات هست که با آر نشون میدیم. بچه این دامنه تغییرات مثل همونه که یکی از شاخصهای جدول توزیع فراوانی خوندیم، مثل همونه، عین همونه. بخوایم حساب بکنیم میگیم آر مساوی ماکسیموم نمره منهای مینیموم نمره به اضافه واحد. چون اکثرا واحد ما یکی، اینجا ما 1
اضافه میکنیم. خب یه مثال بزنیم. مثلا شما 2 تا کلاس دارید. خب یه کلاس A دارید، یه کلاس B دارید. کلاس A داده‌هاش از 14 تا 18. کلاس B داده‌هاش از 8 تا 19. خب الان ما میخوایم دامنه تغییرات رو اینجا حساب بکنیم. میایم از اون بزرگه کوچیک‌ترا رو کم میکنیم. این پایینی هم مثل همون. خب کلاس A بخوایم حساب بکنیم 18 منهای 14 میشه 4. 19 منهای 8 میشه چقدر؟ میشه 11. درسته 11. خب الان من یه سوالی از شما دارم. البته من به اضافه یک ها رو اینجا نداشتم. خب الان کلاس A پراکندگی شده 5، کلاس B پراکندگی شده 12. به نظر شما کدوم یکی از این کلاس ها پراکنده ترن؟ مطمئناً کلاس B. اونی که دامنه تغییراتش بیشتره، این در واقع کلاس پراکنده تریه. اما بالایی که دامنه تغییراتش کمه اصطلاحاً میگیم کلاس همگن تریه. بچه همگن کلمه مخالف پراکندگی هست، یعنی شباهت داده ها به هم زیاده، همگنن، مثل همن. پس ما الان یه نکته یاد گرفتیم، همین شاخصهای پراکندگی مقدارشون بیشتر شد یعنی پراکندگی بیشتره، مقدارش کمتر شد پراکندگیش کمتره، اصطلاحاً همگن‌ترن. یا یه کلمه دیگه هم میگیم اصطلاحاً داده ها جمع‌ترن، به هم نزدیکترن. اصطلاح جمع بودن از متراکم هم میگه نه؟ متراکم و پراکندگی 2 کلمه متضاد هم هستن. وقتی پراکندگی بیشتر، متراکم بودن، تراکم کمتر. حالا که اینجا همگنن میتونیم بگیم اینها چی هن؟ متراکمن. پس این دوتا کاملا برعکس همن. خب بچه ها میگن دامنه تغییرات ضعیفترین شاخص پراکندگیه. چرا این رو استفاده میکنم؟ ببین، چون وقتی شما میخوای پراکندگی رو حساب بکنی همه داده ها رو لحاظ نمی کنی، فقط از ماکسیموم و مینیموم نمره استفاده میکنی. خب پس یکی از اینکه علتهای ضعیف بودن دامنه تغییرات اینه که از همه داده ها استفاده نمیکنه. میخوای اینجا بنویس و فقط از نمره ماکسیموم و مینیموم استفاده میکنه. خب حالا ادامهش بنویس. وقتی از نمره ماکسیموم و مینیموم استفاده میکنه مطمئناً به دایره پرت حساس. نکته دوم، دامنه تغییرات به دایره پرت حساسه. یعنی اگر شما مثلا همه داده ها خب فاصله شون متناسبه، پراکندگی زیادی ندارید، ولی ممکنه مثلا شما دارید 14 15 بعد مثلا 16 18. خب اینا داده های شما. خب اما یه لحظه، چون شما اینجا دیگه از ماکسیموم و مینیموم نمره استفاده میکنید، ممکنه اینجا به جای 18 مثلا شما داشته باشید 100. بعد بیای ضریب دامنه تغییرات رو حساب بکنی، مثلا یه عدد خیلی خیلی بزرگی بشه، اما در حالی که فقط اون به خاطر داده پرت بود، بقیه داده ها به هم چی هن؟ شبیه هم. خب پس این دوتا عیبش باعث میشه که بگیم دامنه تغییرات دامنه شاخص پراکندگی ضعیفی هست. پس از همه داده ها استفاده نمیکنه و چون دیگه از ماکسیموم و مینیموم نمره استفاده میکنه به داده پرت حساسه. خب حالا میگن چه زمانی دامنه تغییرات بهترین شاخصه؟ ما بریم سراغش. میگن اگر مشکل داده پرت نداشته باشید. پس اگر مشکل داده پرت نداشته باشی و بخوای سریع و آسان
دامنه تغییرات رو پیدا بکنی میری از بخوای پراکندگی رو پیدا بکنی میری از دامنه تغییرات استفاده میکنی. پس بچه‌ها دامنه تغییرات مقیاسش فاصله‌ای هست. در چه مقیاس‌هایی استفاده میشه؟ در مقیاس‌های فاصله‌ای و نسبی. شاخص دوم انحراف چارکی هست. انحراف چارکی بچه‌ها اینم مثل دامنه تغییرات سریع حساب میشه. خب اما اون عیب دوم دامنه تغییرات رو کاملا برطرف میکنه. ببینید انحراف چارکی اگه مثلا این داده های شما باشه، این توضیح شما باشه، اینجا Q2 ما باشه، یعنی بیام توضیح رو به نصف بکنیم، بعد اینجا Q1 ما باشه و اینجا Q3، یعنی در واقع من یه توضیح رو اومدم نصف کردم، اینجا میشه 50%، بعد اومدم به 4 قسمت تقسیم کردم، اینجا میشه 25%، اینجا 25%، 25 که با هم میشن 100% یه توضیح. انحراف چارکی بچه‌ها ببینید میاد این قسمت رو فقط پراکندگیش رو مشخص میکنه. خب الان چرا میگیم عیب دوم دامنه تغییرات رو برطرف کرده؟ چون دیگه با مینیموم نمره و ماکسیموم نمره کاری نداره. با ابتدا و انتهای چیز توضیح کاری نداره. و داده پرت هم داشته باشی روی این اثر نداره. چرا؟ چون انحراف چارکی فقط 50% وسط پراکندگیش رو حساب می‌کنه. یعنی از این 50% وسط این داده ها، این قسمت داده هاش رو استفاده میکنه و پراکندگی رو برای ما بیان میکنه. اما خب باز از همه داده ها استفاده نمی‌کنه. خودش که عیب برای انحراف چارکیه. فقط از 50% وسط داده ها استفاده میکنه و پراکندگی رو حساب میکنه. اما چون دیگه از ماکسیموم مینیموم نمره خبری نیست، خب دیگه به داده پرت حساس نیست، بهتر از ضریب تغییراته. حالا بخوایم انحراف چارکی رو حساب بکنیم فرمولش اینه، میایم از Q1 رو کم میکنیم تقسیم بر 2 میکنیم. با این فرمول ما میتونیم انحراف چارکی رو به دست بیاریم. و بچه یه نکته هم اینجا بگم، حالا جلوتر تو بحث چوله‌ای و کشیدگی نمودار جبری بحث میکنیم. ببینید و هیچ وقت فکر نکنید که بیایم از Q1 رو کم بکنید همیشه جوابش Q2 میشه. خب میشه ولی زمانی که توزیع نرمال باشه، ولی خب اکثرا توزیع ما نرمال نیست. مثلا ممکنه Q2 به Q1 نزدیک باشه، ممکنه Q2 به Q3 نزدیک باشه. خب بحث دیگه توزیع چولگی یا کشیدگی مطرح میشه، دیگه بعد بحث نرمال بودن خارج میشه. بذاریم یه مثال حل بکنیم بریم. مثلا یه سری داده به ما دادن. خب از ما میپرسن که تو این داده ما بهترین شاخص پراکندگی کدوم هست. من نگاه میکنم به داده میگم خب 2 و 5 فاصله 3 تاست، 5 با 8 3 تاست، بعد 8 تا 7 یکیه. حالا بعد اینکه مرتب کردیم دیگه نگاه میکنیم 2 5 7 8 12 20. خب تقریبا تا 12 بچه فاصله اعداد از هم متناسبه، نه خیلی زیاده نه خیلی کمه. اما یهو میبینیم که از 12 پریده به 200، یعنی یهو یه داده‌ای خیلی از بقیه فاصله گرفته. یعنی من اینجا چی دارم؟ من اینجا داده پرت دارم. خب حالا میگه بهترین شاخص پراکنده کدوم هست؟ میگیم من تا اینجایی که خوندم به اون شاخص پراکندگی که به داده پرت حساس نیست انحراف چارکیه. بس جواب میشه انحراف
چارکی. اینجا بهترین شاخص برای ماست که بریم پراکندگی رو حساب کنیم. خب این داده های پایین از ما میخواد انحراف چارکی رو حساب بکنیم. خب بچه ببینید ما بخوایم انحراف چارکی رو حساب بکنیم اول باید میانه رو مشخص بکنیم. میانه ما کدوم هست؟ در واقع اون بگیم 3 5 6 11 13. ببینید میانه ما در واقع همون Q2 هست دیگه. شما اینجا بخواید میانه رو پیدا بکنید خب تکرار که نداریم، اعداد یه سری عددهای یه لحظه بچه ها اینجا 7 بذاریم. خب ببینید من اینجا بخوام میانه رو پیدا بکنم خب تکرار که نداریم، بعد اون داده‌ای که وسطه خب بعد تعدادم فرده میشه میانه ما، پس 7 میشه میانه ما، همون Q2 ما میشه. خب حالا ما میخوایم Q1 و Q3 رو پیدا بکنیم. بچه Q1 مگه همون نقطه 25% نبود و Q3 هم نقطه 75%. بچه ما میایم این کار میکنیم، دستت رو انگشت حالا یه از انگشتات رو میذاری روی عدد 7 میذاری روی عدد 7. حالا یه بار میانه اعداد سمت چپ رو پیدا میکنی، یه بارم میانه اعداد سمت راست رو. خب میانه این قسمت میشه Q1. حالا اینجا من انگشتم رو میذارم روی 7، سمت چپ دارم 3 5 6، میانه میشه 5. این میشه Q1 ما. حالا سمت راست هم همین کار رو میکنم، میانه ای که به دست میاد Q3 هست که میشه 11. خب این Q1 این Q3. حالا برو انحراف چارکی رو حساب بکن. 13 منهای 5 تقسیم بر 2 جواب میاد چقدر؟ 4. این میشه انحراف چارکی ما. پس ما بخوایم انحراف چارکی رو پیدا بکنیم ناخودآگاه چیکار میکنیم؟ ناخودآگاه از میانه استفاده میکنیم. حالا یه مثال دیگه با هم حل بکنیم که تعداد اعداد زوج باشن. خب الان تو این داده ها ما میانه رو پیدا کنیم. میانه در واقع میانگین این دوتا میشه. 13 به اضافه 13 تقسیم بر 2 میاد 15. پس میانه من بچه کجا میفته؟ بین 13 و 17. خب حالا شما انگشتت رو میذاری روی 15، این قسمت میانه رو پیدا میکنی میشه Q1، این قسمت میانه رو پیدا میکنی میشه Q3. الان خب انگشتم میذارم روی 15، سمت چپ من دارم 5 9 10 13 که بیام میانگین 9 و 10 رو بگیرم، میانه این ور به دست میاد، همون انحراف چارکی، همون چارک اول به دست میاد. چارک اول چقدر میشه بچه؟ چارک اول میشه 9.5. پس Q1 میشه 9.5. این ورم مثل همون میام از دوتا عدد وسط میانگین میگیرم، میشه چارک سوم که جواب میشه چقدر؟ میشه 19. خب حالا انحراف رو چارکی رو بخوام حساب بکنم 19 منهای 19.5 تقسیم بر 2 که میاد 9.5. 9.5 تقسیم بر 2 4 خورده ای میشه، 4.75. مثلا گرفتیم که جو انحراف چارکی که وقتی میگن انحراف چارکی به داده پر حساس نیست، یعنی در واقع چون پراکندگی رو 50% داده وسط حساب میکنه. حالا مثلا ما انحراف چارکی رو بچه آوردیم یه عددی مثلا 1 شد. خب حالا تفسیر این یعنی چی؟ ببینید یعنی در واقع اگه بخوایم این انحراف چارکی رو تفسیر بکنیم میگه خب هر یک از نمرات شما مینویسه اینجا، هر یک از نمرات به طور متوسط خب 1.5 نمره. خب از کی فاصله داره؟ بگیم از میانگین؟ نه دیگه، ما خودآگاه دیدیم که
وقتی خواستیم انحراف چارکی رو حساب کنیم میانه پیدا کردیم. پس میگیم هر یک از نمرات به طور متوسط یک کنیم نمره با میانه چی داره؟ فاصله داره. پس تفسیر انحراف چارکی یعنی این. و اما سومین شاخص مرکزی. سومین شاخص مرکزی بهش میگن انحراف متوسط با AD نشون میدن یا MD نشون میدن. بچه این شاخص خب دیگه اون دوتا ایراد شاخص های قبل رو نداره. ببینید اولا به داده پرت حساس نیست و دوما از همه داده ها محاسبه پراکندگی استفاده میکنه. این یه فرمول داره بچه، خانش فرمول مهمه. AD مساویه می‌نویسم زیگما قدر مطلق x منهای x بار تقسیم بر n. ببین الان ما این فرمول رو چی میخونیم؟ ببینید یه وقتی یه سری عددها رو با هم جمع بکنیم تقسیم بر n بکنیم در واقع میانگین به دست میاد دیگه، نه؟ درسته؟ مجموع تقسیم بر تعداد بهش میگیم میانگین. اما چون ما میانگین رو اینجا استفاده کردیم با این قاطی نشه بچه‌ها به این میگن متوسط. بچه‌ها میخونن متوسطه، بعدش قدر مطلق رو میخونن متوسط قدر مطلق انحراف دادها از میانگین. پس متوسط قدر مطلق انحراف دادها از میانگین. بچه‌ها خیلی موقع ها سوال‌ها دیده شده که اسم فرمول استفاده میکنن و بچه‌ها میگن فکر میکنن که این مثلا یه چیز جدیده. خب ولی در حالی که مثلا شخصی این تعریف فرمول خوانش فرمول ها رو بلد باشه قشنگ میتونه به همچین سوال‌هایی جواب بده. پس متوسط قدر مطلق انحراف دادها از میانگین. و دیگه میدونید که هر چقدر مقدار این فرمول، این جوابی که از این فرمول به دست میاد بیشتره یعنی پراکندگی بیشتره. هر چقدر چیز کمتره یعنی این کلاس پراکندگیش کمتره، این گروه پراکندگیش کمتره. این انحراف متوسط. بچه‌ها انحراف متوسط شاید حالا دوستانی که کار تجربه‌شی رو پایان‌نامه انجام میدن دیدن که اصلا ما از انحراف متوسط تو گزارش‌های آماری هیچ وقت استفاده نمی‌کنیم. میدونین چرا؟ چون ببینید اصلا هدف آمار چیه؟ آمار ما یه جامعه‌ای داریم خیلی بزرگه، نمیتونیم همش رو مطالعه بکنیم. میام یه نمونه ازش میگیریم، بعد تو این نمونه خب مثلا ما میایم یه سری نمیدونم مثلا میانگین حساب میکنیم، واریانس حساب میکنیم. خب یعنی در واقع حالا بعدش بخوایم این اطلاعات نمونه رو به جامعه تعمین بدیم، یعنی بدیم یه سری نرم افزارهای آماری برای ما کارهای ریاضی انجام بده. خب روی قدر مطلق اعمال اصلی ریاضی انجام نمیشه. یعنی در کل قدر مطلق بچه جز اعمال اصلی ریاضی نیست. اعمال اصلی ریاضی چیه؟ جمع و مثال، ضرب و تقسیم. به خاطر همین بچه پرکاربردترین شاخص پراکندگی واریانس هست. یعنی بیشتر میان از واریانس استفاده میکنن. خب حالا یه سوال برای این بنویسیم. یه سوال کنکور بود. بچه یه بار حالا دقیق نمیدونم چه سالی گفته بود که در یک توزیع 50 تایی خب چنانچه گفته بود مجموع انحرافات منفی از میانگین برابر با منهای 100 محاسبه شود. بعد از ما خواسته بود که مقدار انحراف متوسط رو به دست بیاریم. ببین فقط همین رو داده بود، مجموع انحرافات منفی اینه. حالا شما بیا انحراف متوسط رو پیدا بکن.
بچه ها این خیلی نکته مهمی داره. اولا فرمول انحراف متوسط چیه؟ خب ما خوندیم متوسط قدر مطلق انحراف داده از میانگین. جلسه پیش با هم خوندیم وقتی شما بیا انحراف داده ها از میانگین پیدا بکنی، یعنی انحرافشون رو به دست بیاری، یه سری انحراف مثبت داری، یه سری انحراف چی داری بچه ها؟ منفی داری. حالا این داره میگه آقا جان انحراف های منفی منهای 100. بعد من گفتم بچه انحراف های مثبت با منفی برابره، همیشه همون خنثی میکنه. درسته؟ خب یعنی در واقع شما وقتی مثلا یه سری x داری، خب بعد میانگین هم حالا یه عددی شده، بعد انحراف از میانگین رو به دست میاری، خب یه سری عدد منفی میده، یه سری عدد مثبت میده. بعد ما گفتیم خب اینا رو با هم جمعشون بکنیم، خب این مثبت و منفی که میده مقدارش با هم برابره. خب حالا تو این فرمول گفته قبل از اینکه اینها رو با هم جمع بکنه بیا تا قدر مطلق بذار. وقتی انحرافات منهای 100 هر چیزی بره داخل قدر مطلق مثبت بیرون میاد. پس شما انحرافای مثبت هم 100. خب این که خودش میشه، منفی ها میشن مثبت. پس مجموع انحرافای شما میشه چقدر؟ میشه 200. شما در صورت باید 200 میذاشتی تقسیم بر 50. خودش گفته که جواب میاد 4. انحراف داده از میانگین 4 هست. یعنی داده های ما نسبت به میانگین 4 نمره فاصله داره، 4 نمره پراکندگی داره. بچه اون سه تا ویژگی، 2 تا برای میانگین خوندیم، یکی برای میانه. خیلی مهمه، خیلی سوال های متنوع میشه ازش داد. قشنگ یاد بگیریم، چندین مثال مثل همین اجرا بکنیم متوجه میشیم. چرا من تاکید داشتم روی انحراف های منفی مثبت؟ خب این از انحراف متوسط. با نحوه سوال اومدن آشنا ببینید سوال کنکور حل بکنید متوجه میشیم بیشتر مفهومی از این مبحث سوال میدن، ولی خب سوال ریاضی هم احتمالش هست که بیاد. بریم سراغ 4مین شاخص پراکندگی که میرسیم به واریانس. بچه واریانس ببین بهترین شاخص پراکندگی نیست، میگم پرکاربردترینه، بهترین انحراف معیاره، انحراف استاندارده. باز واریانس بچه یه فرمول داره، خانش فرمول خیلی مهمه. ببین یه تفاوتی با قبلیه داره. به جای قدر مطلق ما اینجا میذاریم مجذور. الان ما اینو چی میخونیم؟ خب من میگم متوسط مجذور انحراف داده از میانگین. خب تو قبلیه چی گفتم؟ تو قبلیه گفتم متوسط قدر مطلق، اینجا میگم متوسط مجذور انحراف داده از میانگین. این میشه خوانش فرمول واریانس. بچه‌ها به صورت واریانس انشاءالله تو آمار استنباطی می‌کنیم. ببینید این صورت واریانس یه اسم داره، زیگما. بچه‌ها زیگما رو دیدید در واقع همون جمع دیگه، نه بهش میگیم سام. مجذور یعنی تواندو، خب به لاتین میگن اسکوئرز. ببین الان 2 تا اس با هم اومده، اس سام، اس اسکوئرز. خب ببین صورت واریانس میگن اس. تو آمار استنباطی بیشتر با این اس آشنا میشیم. الان این اس میگن صورت واریانس نبود. خب زیگما یعنی چی؟ مجموع. خب پس اس رو من میخونم مجموع مجذور انحراف داده از میانگین. تو این بالایی تو این واریانس چی گفتم؟ متوسط. اما به صورت میگم مجموع مجذور انحراف داده از میانگین، چون دیگه مخرجی نیست که بگیم متوسط.
پس هر وقت شما بچه اس دیدی یعنی مجذور انحراف دادا از میانگین. خیلی مهمه بچه. واریانس رو همون دیگه نوشتم دیگه، با اس به توان دو نشون میدن یا با همون وریشن با وی هم نشون میدن. بچه واریانس یک عیبی داره، یک عیبی داره که باعث شده برای برطرف کردن این عیب برن سراغ شاخص پراکندگی بعدی یعنی انحراف استاندارد. چون واریانس توان دو داره، خب واریانس چی داره؟ توان دو داره. این توان دو میاد جنس متغیر رو عوض میکنه. ببین مثلا شما داری قد رو میسنجی، خب قد ما طوله دیگه، نه روبایت های طول استفاده میکنیم یا سانتیمتر یا متر استفاده میکنیم. حالا شما میای اینو به توان دو برسونی، خب میشه سانتیمتر مربع متر مربع. یعنی در واقع از واحد طول تبدیل به چی شد؟ واحد سطح شد. خب یعنی عیب واریانس اینه که واحدهای اندازه‌گیری رو چیکار میکنه؟ تغییر میده. یا میتونیم بگیم که واریانس به واحدهای اندازه‌گیری حساسه. خب حالا چیکار بکنیم؟ شما زمانی میتونی از واریانس استفاده بکنی که اون متغیر شما واحد اندازه‌گیری نداشته باشه. یا حالا یه متغیری داره استفاده میکنی که اون حالا واحد داره، خب میای چیکار میکنی؟ به جای واریانس میای از انحراف استاندارد استفاده میکنی. بچه‌ها انحراف استاندارد در واقع جذر همون واریانسه. میبینید مثلا میگیم انحراف استاندارد یعنی اس، واریانس یعنی اس به توان دو. پس از واریانس یه جذر بگیریم، انحراف استاندارد به دست میاد. پس بهترین شاخص پراکندگی انحراف استاندارده و پرکاربردترین شاخص پراکندگی واریانسه. پس این عیبش بود. بریم سراغ ویژگی بعدی، ویژگی پنجم. خب با مثال میگم، بعد میگم این ویژگی رو پر میکنم. ببینید فرض کنید خب کلاسی که ما الان توش هستیم، خب حالا با اینکه آفلاین، فرض کنید که این کلاس ما خب یه نمونه تصادفی از کل کشوره. پس کلاس ما چیه؟ یه نمونه تصادفی از کل کشور. پس کلاس ما یه نمونه تصادفیه. بعد متغیری هم که ما میخوایم اینجا کار بکنیم مثلا متغیر درآمد. خب متغیر درآمد. الان من یه سوالی از شما دارم. به نظر شما واریانس درآمد خب نمونه ما نسبت به واریانس کل کشور کمتر یا بیشتر؟ واریانس یعنی تفاوت دیگه، نه؟ مطمئناً بچه‌ها چه کمتره. ببین الان من توی جامعه هستم از درآمدهای 0 تا 100 200 میلیارد هست، اما خب تو نمونه من چقدر میخواد باشه؟ نمونه من فوقش 20-30 نفر، فوقش 100 نفر. آنچنان درآمدهای متفاوتی توی نمونه من نخواهد بود. خب یعنی چی؟ یعنی در واقع ما این رو میپذیریم بچه‌ها به طور کلی واریانس کل نمونه ما از کل جامعه ما چیه؟ کمتره. پراکندگی درآمد تو جامعه من نسبت به نمونه من بیشتره. بچه‌ها وقتی واریانس نمونه شما از واریانس جامع کمتر است، اصطلاحاً میگن واریانس عریب داره. یعنی شما اصلا برید از یه جامعه 100 تا 200 تا 1000 تا نمونه بگیرید، تو تمام این نمونه ها بری واریانس رو حساب بکنی، همهشون واریانس نمونه از واریانس جامعه کمتر خواهد بود. خب اگه مثلا این واریانس جامعه هست، همشون از این واریانس جامعه چی هست؟
کمتر خواهد بود. میگیم چون این واریانس نمونه از این جامعه چیه؟ میگه انحراف پیدا کرده. میگن واریانس اوریب داره. واریانس اوریب داره. حالا ما یه اصلی تو نمونه گیری داریم، تو بحث تعمیم داریم، تو بحث آمار استنباطی میخونیم. میگیم بهترین نمونه گیری اینه که نمونه شما معرف جامعه باشه، یعنی ویژگی های نمونه مثل ویژگی های جامعه باشه. خب حالا اومدن گفتن خب چیکار بکنیم که نمونه ما معرف جامعه باشه؟ گفتن خب مگه واریانس از این فرمول حساب نمیشه؟ گفتن وقتی بخوایم تو نمونه واریانس رو حساب بکنیم بیان باید چیکار بکنیم؟ باید یه کاری بکنیم که واریانس نمونه بیشتر بشه، خب تا به واریانس جامعه نزدیکتر بشه. خب گفتم اومدم به این فرمول نگاه کردم، گفتم خب یک کسره، ما یه جواب یک کسر رو چه زمانی بیشترش میکنیم؟ آها، زمانی که مخرج کوچیک بشه، پس باید مخرج رو کوچیک بکنیم. گفتم چیکار بکنیم چیکار نکنیم؟ یه منهای یک اینجا بکنیم، از مخرج بیایم یک رو کم بکنیم. پس وقتی شما تو نمونه ای داری واریانس رو حساب میکنی باید تو مخرج این منهای یک بشه. وقتی تو جامعه هستی میخوای واریانس رو حساب بکنی دیگه اون n رو نداری. این nی که میذارن تو مخرج واریانس نمونه بچه به خاطر اینه. به خاطر چیه؟ به خاطر اینه. این ویژگی پنجم. پس واریانس نمونه رو بخوای حساب بکنی باید تو مخرج n منهای یک بذاری. واریانس جامعه رو بخوای پیدا بکنی دیگه نیاز نیست. نیاز نیست. واریانس ذاتاً اوریب داره. خب حالا ما از کجا بفهمیم که چه زمانی واریانس نمونه رو از ما خواسته، چه زمانی واریانس جامعه رو؟ ببینید بچه اکثرا میگه مثلا میگه واریانس مثلا نمونه، واریانس، یا حالا مثلا بگه واریانس کلی، یعنی منظورش جامعه هست. مثلا بگه واریانس برآورد، یا مثلا بگه واریانس تعمیم، خب یا مثلا بگه واریانس جمعیتی رو مثلا پیدا بکن، یا مثلا بگه همین بچه ببخشید برآورد رو برای نمونه بنویسیم. پس هدف برآورده، هدف تعمیمه، یعنی در واقع داریم تو نمونه حساب میکنیم به جامعه تعمیم بدیم. پس واریانس تعمیم گفت، برآورد گفت، نمونه گفت، از این فرمول. واریانس کلی گفت، جمعیتی گفت، جامعه گفت، از فرمول تایم استفاده میکنیم. این از واریانس. چهارمین شاخص پراکندگی ما. بریم سراغ شاخص بعدی. شاخص بعدی انحراف استاندارد هست که با S نشون میدن. بچه‌ها انحراف معیار هم بهش نمیگن. مثل با انحراف استاندارد در واقع جذر چیه؟ جذر همون واریانسه، یعنی فرمولش همون، هیچ فرقی نمیکنه، فقط بیا از اون جذر بگیر. اگه یادتون باشه گفتیم بهترین شاخص پراکندگی انحراف استاندارد، بهترین شاخص مرکزی میانگین هست. خب اگر داده هاتون نرمال باشه انحراف استاندارد و میانگین، یعنی متقارن باشه. اگر داده هاتون غیر نرمال باشه میشه کیا؟ یعنی شما داده پرت دارید، میشه انحراف چارکی و میانه. در واقع توضیح شما چی هست؟ نامتقارن هست. خیلی مهمه، خیلی. خب بچه ها حالا ما یک اصطلاحی داریم به نام پسته شپرد.
ببینید ما گفتیم بچه ها وقتی میایم جدول رو طبقه بندی میکنیم یه خطایی رخ میده. اسمش رو چی گذاشتیم؟ خطای طبقه بندی. چون به علت طبقه بندی این خطا ناشی میشه به وجود میاد، اسمش رو گذاشتیم خطای طبقه بندی. بعد گفتیم خب این خطای طبقه بندی به دو تا عامل مربوطه، به فاصله طبقات رو با آی نشون میدیم و تعداد طبقات رو با کا نشون میدیم. گفتیم با فاصله رابطه مستقیم داره، بعد با کا رابطه غیر مستقیم داره. خب حالا یه شخصی به نام آقای شپرد خب اومد گفت حساب کرد تو این جدولی که ما طبقه بندیش کرده بودیم، یعنی یه بار اومد تو یک جدول بدون طبقاتی، یه بارم در یک جدول طبقاتی اومد میانگین و انحراف استاندارد رو حساب کرد. پس چی شد؟ اومد یه بار در جدول غیر طبقاتی، یه بار در جدول طبقاتی میانگین و انحراف استاندارد رو حساب کرد. بعد اومد دید که این تفاوتی که مثلا توی میانگین ها هست خب خیلی به چشم نمیاد، یعنی ما میتونیم چشم پوشی بکنیم، ناچیزه. اما اومد به این انحراف استاندارد ها نگاه کرد، دید این تفاوتی که حالا بین این انحراف استاندارد ها هست نمیشه ازش چشم پوشی کرد، ناچیز نیست. خب چی فهمید؟ این فهمید که وقتی شما از جدول طبقه بندی استفاده میکنه این تفاوت انحراف استانداردها زیاده، یعنی این خطای طبقه بندی در شاخص انحراف استاندارد زیاده. خب گفت اومد چیکار بکنیم این خطا، این فاصله انحراف استانداردها رو کم بکنیم؟ میگه بهتره شما بیاد این فرمول انحراف استاندارد رو اصلاحش بکنیم. اومد از این فرمول وقتی جدول طبقاتی استفاده کردیم میگه بیا با این فرمول انحراف استاندارد رو تصحیحش بکن. این میگه تصحیح شپرد. البته یه نکته هست، میگه این فاصله این انحراف استانداردها زمانی بیشتر میشه، زمانی به چشم میاد که تعداد طبقات خب کمتر از 12 باشه. میگه وقتی تعداد طبقات بیشتر از 12 این فاصله انحراف استانداردها کم میشه، خطامون کم میشه. پس تصحیح شپرد میگم کدوم خطا رو تصحیح کرد؟ میگیم خطای طبقه بندی رو. در کدام شاخص؟ شاخص انحراف استاندارد. خب چه زمانی باید استفاده بکنیم؟ زمانی که شما طبقه بندی کردی داده هات رو و تعداد طبقاتت کمتر از 12 هست، باید بیای مقدار انحراف استاندارد رو با تصحیح شپرد اصلاح بکنیم. پس تصحیح شپرد که میگن یعنی میاد خطای طبقه بندی رو اصلاح میکنه، تصحیح میکنه در شاخص انحراف استاندارد. چه زمانی؟ زمانی پای شما کمتر از 12 باشن. خب بچه ها بریم سراغ آخرین شاخص های پراکندگی. ما ضریب تغییرات داریم. بچه‌ها ببینید وقتی میگیم که ابزارهای شاخص پراکندگی چی هستن، میگیم دامنه تغییرات، انحراف چارکی، انحراف متوسط، نمیدونم واریانس و انحراف استاندارد، 5 تا. ولی خب اسم این ضریب تغییرات رو نمیارم، ولی ضریب تغییرات هم جزو شاخص‌های پراکندگی هست. ضریب تغییرات تو اون 5 تای اول، خب تو اون 5 تای اول ما یک ویژگی رو بررسی کردیم.
یک ویژگی رو بررسی کردیم، مثلا قدر رو بررسی کردیم، مثلا متغیر درآمد رو بررسی کردیم، نمیدونم هوش رو، یه متغیر رو بررسی کردیم. خب اما زمانی که شما میخواید بیش از یک ویژگی رو بررسی بکنید، بیش از یک متغیر رو بررسی بکنید و اینها رو باید با هم مقایسه بکنید و هر ویژگی ممکنه، هر متغیر ممکنه یک واحد اندازه‌گیری داشته باشه و ما انشالله تو بحث انحراف استاندارد یاد میگیریم که هر چیزی واحد اندازه‌گیری داشته باشه ما نمیتونیم مقایسهشون بکنیم، باید این واحدها حذف بشن. هر داده‌ای بخوایم مقایسهش بکنیم باید بدون واحد باشه. این ضریب تغییرات خب این حالت استفاده میشه. چرا؟ چون یک کلا میاد واحدها رو حذفشون میکنه. ببین مثلا توی کلاسی ما هم میخوایم ویژگی قد رو بسنجیم، هم میخوایم ویژگی وزن رو بسنجیم. بعد تو این کلاس رفتیم انحراف استاندارد قد رو به دست آوردیم شده 30، میانگین قد رو به دست آوردیم شده 100. بعد وزن خب رفتیم انحراف استاندارد رو به دست آوردیم شده 20، میانگین رو به دست آوردیم شده 50. خب حالا من میخوام مقایسه بکنم، میگم خب این دانش آموزان این کلاس تو قدشون پراکندن یا تو وزنشون. من که نگاه میکنم خب سریع از روی انحراف استاندارد میگیم که این دانش آموزان توی قدشون پراکندن. خب اما در حالی که اشتباهه، اصلا و این واحد اندازه‌گیری قد با وزن یکی نیست که من بیام مقایسه بکنم. خب چیکار باید بکنیم؟ تو این حالت میگم از ضریب تغییرات استفاده میکنیم. ضریب تغییرات یک فرمول خیلی ساده ای داره. ضریب تغییرات با تیوی نشون میدن، میایم انحراف استاندارد رو تقسیم بر میانگین میکنیم. این در واقع اینجا قد ما 30 سانتی متر تقسیم بر 100 سانتی متر. ببین واحدها با هم ساده میشن. چیزی که میمونه دیگه عددهای خام بدون واحده. 0.3 یا به درصد بگیم 30%. حالا این پایین رو حساب بکنید. 20 کیلوگرم تقسیم بر 50 کیلوگرم یعنی که میشه چقدر؟ 14 یا 40%. ببینید الان ضریب تغییر کدومی که بیشتر شد؟ وزن. و این در واقع چین پراکنده تره، این همگن‌تره، در حالی که ما با یک نگاه فهمیدیم گفتیم که این افراد تو قدرشون چی هست؟ پراکنده ترن. پس بچه ها هیچ نکته جدیدی نداره، همون جز شاخصهای پراکندگیه. فقط قبل یا یه ویژگی رو بررسی میکردیم، یه متغیر رو، یه صفت رو. اما وقتی میخوایم دو ویژگی رو با هم بررسی کنیم، مثلا بیش از یک ویژگی رو با هم بررسی بکنیم، بعد اون ویژگی ها واحد اندازه‌گیری دارن، نمیشه مقایسهشون کرد، باید بریم از ضریب تغییرات استفاده بکنیم. چرا؟ چون ضریب تغییرات میاد مستقل از واحد اندازه‌گیری اون عددها رو برای ما مقایسه میکنه. یه ویژگی، یک مزیتی که ضریب تغییرات داره و چیکار میکنه؟ مستقل از واحد اندازه‌گیری عمل میکنه. پس ما بخوایم ببینید تو اون 5 تای قبلی ما یه ویژگی داشتیم، بعد یه ویژگی رو تو گروه‌های مختلف می‌خواستیم با هم مقایسه‌شون بکنیم. حالا اونجا فرقی نمی‌کنه، انحراف استاندارد، واریانس، هر کدوم. اما توی این ذکرات ما چیکار کردیم؟ گفتیم خب ما یه گروه داریم ولی می‌خوایم دو یا چند تا ویژگی رو با هم مقایسه‌شون بکنیم. توی این حالت می‌ریم از شاخصی به نام ضریب تغییرات استفاده می‌کنیم که مستقل از واحد اندازه‌گیریه. خب بچه‌ها این از شاخص‌های پراکندگی. همین محتواهای مطالب قشنگ یاد بگیری اوکی هست. حالا شاید یه سوالی برای شما پیش بیاد که واریانس بیش از یه فرمول داره. کاملا درسته.
کاملا درسته، ولی این مهمترین فرمولش هست. یه فرمول داره که از راه داده های خام به دست میاد، اون تو جزوه‌تون هست، خواستی یه نگاهی بکنید. ولی خب این پرکاربردترین فرمول واریانسه. خب یه بحثی که ما اینجا با هم بخونیم بهتره، بحث گشتاورها هست. ببینید گشتاور، حالا گاهن گشتاور هم بشید، گشتاور در واقع کارش چیه؟ ببینید گشتاور از اسمش مشخصه، شما میای نسبت به یه چیزی میگردی، نه دورش میگردی. گشتاور یعنی شما بیاید داده ها رو نسبت به میانگین بررسی بکنید. بیاید داده ها رو نسبت به میانگین بررسی بکنید. گشتاور یعنی بچه‌ها در اطراف میانگین گشتن، یعنی شما بیاید وقتی میگیم بررسی بکنید یعنی بیاید فاصله داده ها رو از میانگین حساب بکنید. یعنی من یه سری داده دارم، خب اون اعداد رو میام فاصلهشون رو نسبتشون رو از میانگین بررسی میکنم. خب من یه بار داده ها رو نسبت میانگین بررسی میکنم، این میشه گشتاور اول. و در واقع زیگما x منهای x بار تقسیم بر n و ما خوندیم که مجموع انحراف داده از میانگین برابر صفره و این گشتاور اول همیشه صفره. خب گشتاور دوم یعنی شما دو بار میاید داده ها رو نسبت به میانگین بررسی میکنید. خب دو بار رو یه تواندو اینجا میگیره. خب ما نگاه میکنیم گشتاور دوم خیلی شبیه به واریانسه. گشتاور سوم یعنی شما سه بار میاید داده هات رو نسبت به میانگین بررسی میکنید. بچه‌ها گشتاور سوم رو میگن اصطلاحاً برابر با کجی. و گشتاور چهارم که با n4 نشون میدن، شما میاید 4 بار داده هات رو نسبت به میانگین بررسی میکنید و اینا میگن برابر با کشیدگی. حالا این کشیدگی و کجی علاوه بر این دو تا فرمول خیلی مهمی داره. ما بخوایم کجی رو حساب بکنیم با G1 نشون میدیم، کشیدگی رو با G2 نشون میدیم. بچه‌ها فرمول کجی خیلی مهمه، خیلی مهمه، چون خیلی استفاده میتونیم بکنیم. میام چیکار میکنیم؟ میگیم خب میام از میانگین نما یا مد رو کم میکنیم، تقسیم بر انحراف میزان. این فرمول خیلی پرکاربرده. خب بعد توی این کشیدگی هم میاد این چهارمی گشتاور چهارم بودن صورت می نویسیم، تو مخرجم گشتاور دوم به توان 2 منهای 3 بیرون از کسره. این میشه فرمول کشیدگی. اما پرکاربرد فرمول کجی هست. پرکاربرد فرمول کجی هست. خب عزیزان این از جلسه 5 ما. انشاءالله تو جلسه بعد ما بحث کشیدگی رو می‌کنیم، چولگی رو و نمودار جبری رو و اگر هم وقت شد تو این ویدیو نمرات استاندارد و منحنی نرمال و همبستگی رو همبستگی رو هم بخونیم بچه. بحث آمار توصیفی تموم میشه. سعی میکنم تا 5 فروردین آمار توصیفی تموم بشه، چون میدونم که آمار استنباطی وقت میگیره یه مقدار. خب تا جلسه بعد خدا نگهدارتون. سوالی بود؟